کجا از این قسمت میتونی بری بالا؟ میام میای؟ پس این قسمت دوربین دیگه دستت نمیتونی بگیری. نهایت یه خیس بشیم و بریم تو آب. خیس بشیم. بسم الله بریم اون وسط. یک شنبه 2 آذر 1404. بله مجهزه، تیم ما مجهزه. نیاز داشتین به ما بگید. ببین این برگا رو ببینید. خب برگا خشک شده. به راحتی آتیش می‌گیرید در. بریم. اما آقای کمپی داره میره تو تحت شهر امروز میگم 20 و چند روزه که جنگل در منطقه حفاظت شده الیت در حال سوختنه. تا اینجا که ما وایسادیم خیلی خطرناکه، سنگه. الان داره میاد به سمت بالا. سلام، خسته نباشید دوستان. خدا قوت. دوربین حرارتیه. آره. کانون حریق رو بهتون نشون میده. جاده اصلیه که ما بغل اون توی برقا اومدیم پایین این ارتفاعا. یعنی اولوش 300 متر کاش ارتفاع داشتیم تا رسید کف. اون منطقه اصلی رو دیروز اعلام کردن که چیز شد، خاموش شد. من هم امیدوارانه اومدم اینجا که خاموشی رو ساعت ببینم. 7 صبح تا دقایق دیگه 2 فروند ایلوشین 76 نیروی هوافضای سپاه در حالی که دارن مخازن 40,000 لیتریشون رو آبگیری میکنن تهران رو به مقصد جنگل‌های الیس چالوس ترک میکنن. همین حالا 40,000 لیتر آب روی محدوده آتش گرفته ریخته شد. عملیات نیروی هوافضای سپاه برای اطفای کامل حریم ادامه خواهد داشت. آقا این چرا اینجا خالی میکنه؟ این چرا اینجا خالی میکنه این آبو؟ یا خدا این داره جایی که خوشگل آبو خالی میکنه چرا؟ این کجا دارم میباشیم؟ نباید این سوی مدیریت داریم. تو رو خدا بگی، تو رو قربان بگی. محسن جان اینجا الان دره حسن سراست. این الان آب کجا ول کرده؟ ها؟ این آب ببین این آب بس بالا سر نوکرس خالی کرده. حسن سرا تا کجا اون نوکرس کجا؟ آتیش این بره. گرما بره فلان نه برسونده. نه بابا اینا الکی به پول آبریزی خیلی مناسبی که از صبح تا به حال و بالگردهای ما داشتن در اون قسمتی که به هر حال تیغه و سینه این جنگل ها بود که صعب العبور بود خیلی خوب عمل کردن. اطفای خوبی انجام شد. متاسفانه آبم که بعد جای خالی شد. هواپیما همین الان اومد آبو خالی کرد. آبو متاسفانه جایی که باید خالی میکرد نکرد. اون سمت کو باید خالی میکرد که متاسفانه جایی که اصلا آتیش نبود و هیچ نیازی نبود به اشتباه خالی شد. نمیدونم سهلنگاریه، نمیدونم خباثت، نمیدونم حادثه طبیعیه، هیچ یک از اینها رو نمیدونم. فقط صحنه رو میبینم، صحنه بسیار غم انگیزه برای من. امیدوارم همین امروز تمام بشه. نیروهای منابع طبیعی برای زدن آتشبار دارن وارد عرصه میشن. بچه‌ها خسته نباشید. خدا قوت. بچه‌ها خسته، محسن جان خسته نباشید. دوستان اینجا یه تیکه داره میسوزه. این قشنگ داره میسوزه اون تو. شب اینجا چلچلا خواهد شد. بچه‌ها بهم نشون دادن. نکته اینه که در بهترین حالت آتش رو مهار میکنن ولی اون زیر هنوز روشنه. من صحبت کردم میگه ما پایین دست رو خاموش میکنیم، بالا دستشون روشن هست. این روشن این حریق به هر دلیلی میفته پایین و پایین دوباره آتیش میگیره. وحشتناک داره آتیش میره بالا. وحشتناک. میگه چشم هم زدم این رفت بالا. ما فقط میتونیم اینجا تعداد نفرات رو داریم که فقط بتونیم مهار کنیم آتیشو که به این دست رودخانه سرایت نکنه. به کار دیگه از هیچ کس اینجا ساخته نیست چون نیاز به تجهیزات داریم.
آقا وحیدم رفت اون بر شاید آنتندهی خوب باشه که بتونه یه ارتباطی برقرار کنیم که لااقل واسه اون تجهیزات بفرستن. بدترین اتفاقی که من اون پایین دیدم چی بود؟ که میارزید من این همه مسیر رو برم و پام آسیب ببینه. این هواپیمای ایلوشن که اومد آب بپاشه، در واقع اومد این رو آبیاری کرد، اصلا سمت آتیش نبود. دلیلش چیه نمیدونم، من خیلی دوست دارم بپرسم از اینا، ولی خودم تنها احتمالی که بهم میدم اینه که او هواپیما مناسب اینجا نیست. خب خلبان مرض که نداره بیاد جایی که آتیش نیست آب بپاشه، لابد یه دلیلی داره. من احتمال میدم این هواپیما اصلا مناسب اینجا نیست و مسئولین مربوطه اینو به نوعی دارن نمایش میدن. قطعا امشب این آتیش زیاد میشه. من امیدوارم خبردرمانی نکنن، واقعیت رو بگن و یه کار بزرگتر، یه کار سیستماتیکتر لازمه برای حفاظت جنگل ها. همین.